سلام، امیدوارم که حالتون عالی باشه و با آرزو بهترنا برای شما. اینجا بازار قدمگاه شهر کرمان که یک مجموعه بازار سرپوشیده و قدیمی هست. البته این انتهای بازاره به اسم بازار قدمگاه. تاریخچه ساخت این بازار حدوداً برمیگرده به 600 سال پیش. جز بزرگترین بازارهای سرپوشیده و قدیمی ایران محسوب میشه و شهرت جهانی هم داره این بازار که حتما اگر به کرمان اومدید از این بازار دیدن کنین چون ارزشی رو داره. شما هر چیزی که مد نظرتون باشه برای خرید میتونید اینجا پیدا کنید و یک بازاری هست که همه چیز اینجا میفروشن و علت شلوغ این بازار هم فکر میکنم به خاطر این باشه چون قیمت اجناس اینجا نسبتاً ارزونه و کیفیت در حد کیفیتش میگم در حد متوسطه و قابل قبول. حاصل اومدن به این بازار شما میتونید از میدون آزادی انتهای خیابون شریعتی که بیاین به این بازار میرسین و اتوبوس‌های عمومی هم هست که شما رو به این مسیر برسونه و در انتها هم بیشتر از این صحبت نمی کنم. امیدوارم که از دیدن این ویدیو لذت ببرید.
یالا بیا سفره ها 100 تومن همه مدل ها 100 تومن